سلام دوستان، امروز در مورد اختلال اضطراب منتشر یا فراگیر میخوایم صحبت بکنم. نشانه های اضطراب رو میخوایم با شما شریک کنم. دوستان ممکن با اضطراب آشنا باشین، ممکن زیاد شنیده باشین، چون هماتنان زیاد ما اضطراب داره. متاسفانه مراجعان زیادی که ما با اونا روبرو شدیم، میتونم بگم که اکثریت اینا و اکثریت مراجعان ما اضطراب داشتن. اجازه بدین بگویم که جامعه ما، کشور ما، یا بگویم که جامعه ما یک جامعه اضطرابی است. آنچه در فضای ما حاکم است اضطراب است. آنچه که بر ما حکومت میکنه، آنچه که ما در لا بلای او یا زیر سایه او بسر میبریم، جز اضطراب هیچ چیز نیست. و امکان نداره که افراد و اشخاصی در اینطور یک جو، در اینطور یک محیط بسر ببره، شب و روز خود بگذرانه و آرام و آسوده و ریلکس باشه. اگر متوجه شدین در لابلای بس که شما یا یکی از عزیزان شما اضطراب داره، ما پیش از این که روی نشانه های اضطراب بس بکنم، پیشنهاد میکنم که اضطرابی ها یا هر عزیز ما که اختلال داره و در این سلسله در بحث های سلسله ما احساس کرد که اختلال داره، پیشنهاد ما برش است که حتما نزد روانشناس و جلسه مشاوره بره، به خاطر که بحث ما و کار ما در یوتیوب، در اینستاگرام، در کتاب، در سیمینار و در مقاله بحث آشنایی با اختلالات است و ای که هر اختلال و هر فرد درمانش و حالتش و وضعیتش و درجه اختلالش فرق میکنه، بنان درمانش هم فرق میکنه و نیاز است به درمان تخصصی و مداخله مسلکی. اما به خاطر آشنایی و بلد شدن یا شناختن اختلال، میخوایم چند نکته را کوتاه با شما شریک بسازم. اولین نشانه ای که اضطرابی ها داره، بیتابی شدید، بیقراری شدید و تحریک پذیری شدید است. تحریک پذیری شدید یعنی چی؟ یعنی یک خبر منفی بسیار کوچک که دیگرها را زیاد نمیتونه آشفته بسازه، زیاد نمیتونه دیگرها را شور بده و نگران و بیقرار و بیتاب کنه، این فرد را میتونه بیتاب، بیقرار و ناراحت کنه. یک مورد بسیار کوچک، یک خبر بسیار کوچک، یک خبر بسیار بی اهمیت، یک فرد بی اهمیت، یک موضوع بی اهمیت، یک سوژه بی اهمیت، این را میتونه بسیار بسیار اذیت کنه، بسیار ناراحت کنه و بسیار بترسانه و در بیم و بیقراری قرارش بده و استرسش بالا ببره. یک. دوم، از همه چیز در زندگیش زود خسته میشه. ممکن این نشانه کم شبیه به نشانه افسردگی هم باشه، اما اغلب نشانه اضطراب است. در اغلب موارد وقتی مراجعان ما نزد ما مراجعه میکنه، در اولین صحبتهایشان با ما میگه که استاد من افسرده هستم، من افسردگی دارم. ولی ما چون آلا بلد شدیم که چون وقتی میگه افسردگی داریم، در کناری که ما شک میکنیم روی افسردگیشان و بالای افسردگیشان، اما در کناری که اونا میگن که ما افسردگی داریم، در کناری مثلا ما شک اضطراب هم سرشان داریم، چون بعضی از نشانه های اضطراب و وسواس و بعضی از اختلالات دیگه کمی شبیه به افسردگی است و گاهی مشترک بین افسردگی و اضطراب است. پس اگر دیدین که از همه چیز بسیار زود دل سرد و خسته شدین و همه چیز زود دلتان تنگ کرد و همه چیز زود از خود ناراحتتان کرد، زود از خود خستیتان کرد، امکان داره که شک کنه بالای خود که اضطراب داشته باشه. نشانه سوم، کارهای نیمه تمام است. امکان داره شما در افسردگی هم کارها رو نیمه تمام ببینید. امکان داره شما در اعتماد به نفس پایین یا مشکل اعتماد به نفس پایین هم کارها رو ناتمام ببینید. امکان داره عامل دیگه یا ارزش یک کار و نه ارزش بودن یک کار هم شما را
از یک کار وا داره که شما یک کار را انجام بدین یا ندین. اما آنچه که اغلب میشه شک شوه روی و افراد و اشخاصی است که کارهای خود را ناتمام میمانه یا به تنبلی ذهنی دچار شده و خودشان برای خودشان بهانه میپاله، خودشان به خاطر خودشان و به خودشان بهانه میبینه، بهانه جور میکنه. ما میگیم که این افراد احتمال داره اضطراب داشته باشه، چون در حالت عادی و حالت آرام و حالت نرمال کسی به خودش و در جان خودش نمیزنه. یک شما میخواین در جان خود بزنین، معلوم میشه کدام عارضه، کدام مسئله، کدام مشکل وجود داره، کدام اختلال وجود داره که خودت نمیگذاره که آرام و آسوده بگذارانی. چهارم، تصور ذهنی خالی است. استرابی ها معمولا تصور میکنن که خالی هستن، ذهنشان خالی است. گاهی استرابی ها میان از زن و من میگن استاد مردم چرا زندگی میکنن؟ چرا میخورن؟ چرا مینوشن؟ چرا کار میرن؟ چرا ازدواج میکنن؟ چرا ماش میگیرن؟ چرا تلاش میکنن پروموشن کنن، درجه بگیرن، رتبه بگیرن؟ آخر میموریم استاد، آخر عدم میشیم، آخر همه میریم پشت کار خود، هیچ میشیم. مردم چرا میکوشن؟ مردم چرا میتپن؟ چرا؟ ما چرا اینطور هستیم؟ چون اونا نگران هستن، آشفته هستن، درگیر هستن و توهمات برشان پیدا شده، معمولا افکارشان اینچنین پردازش ازشان میشن، افکارشان با این مسئله درست برخورد کرده نمیتونن و به مثلای عام که ذهنشان خالی میشه. پنجمین نکته، نگرانی روزمرگیشان است. روزمره نسبت به همه چیز نگران است، نسبت به نرخ بازار، نسبت به امنیت شهر و امثال موارد. ششمین نکته ای از زای مایسته که بی‌حس میشن، عرق میکنن، درد میکشن، عضلاتشان درد میکشه، بند بندشان درد میکشه، چشمایشان میسوزه، سینهشان خارش میکنه، حساسیت های جلدی پیدا میکنه. معمولا نزدان جلدی ما و من میگم کارهای جلدی، متخصصین جلدی، که استاد اکثریت یزایی که میای پیش ما که ما تکالیف جلدی داریم، ما میفهمیم که اونا استرس دارن، اونا استراب دارن و اونا رو دوباره برای روانشناس ریفر میکنیم که برین نزد روانشناس، شما مشکل جلدی ندارین، دردای عضلانی دارن، مویایشان میره، قبضیت دارن، درد دارن، دپاها و دستایشان بی‌حسی ایجاد میشن، کنترل خود نمیتونن داشته باشن، همیشه ناراحتی و دشواری داره، در خوابشان مشکل داره، ترس داره از انجام کارها، مشکلات هضمی پیدا میکنن و نگران هستن که شاید اتفاق رخ بده، شاید مسئله رخ بده، شاید مشکل پیش شوه، شاید پدر ما سالم به دنیا به خانه نبیه، برادر ما ویل از کجا خواد بود، دختر مکتب خواد رسید نخواد رسید. ما مراجعین داریم که با اولادایشان در موتر میشینن تا مکتب میره کتشان، اونجا تا میشن پس در موتر دیگه میشینه میه که بفهمه که این اولادای ما در خانه رسید، در مکتب رسید. منظم و مرتب با تکر میکنه و رسیدگی میکنه با اولادایش و از خانوادیشان و بیش از حد در این مسئله افراد میکنن، بیش از حد نگرانی مسئله میشن، بیش از حد دوچار مسئله و نگرانی و آشفتگی میشن و زیاد رنج میبره، زیاد درد میکشه، زیاد بیقرار است، زیاد مضطرب است، زیاد میترسه. از آنچه که قرار است امکان داره رخ بده، امکان داره رخ نده، میترسه. از آینده زیاد میترسه، در آینده زیاد بسر میبره، زیاد برای آینده پلان میسنجه، زیاد در آینده فکر میکنه و زیاد در آینده بسر میبره و در آینده زندگی میکنه. اگر دیدین که افراد اشخاص این چنین نشانی داشت، احتمال داره که اضطراب داشته باشه، شک میره که اضطراب داشته باشه و نیاز داره به بررسی تخصصی، نیاز داره به تشخیص یک متخصص و درمان یک متخصص روانشناسی. تشکر شما.